بریم سراغ کاپکیک گله خیلی خوشگل مشکله قندی که توش کیک رد ولوت استفاده شده. خیلی خوشمزه است، خیلی راحته، به کمک خانم شکر درست شده. اول از همه یه مقدار سرکه رو با شیرمون قاطی میکنیم که شیرمون ببره و به اصطلاح باتر میلک بشه. برای این کارم یه 10 دقیقه بعد بهش استراحت بدیم. حالا کره به دمای محیط رسیده رو با شکر ترکیب میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن. کامل که هم خورد یه دونه زرده اضافه میکنیم، یه ذره وانیل مایع و دوباره شروع میکنیم به هم زدن. حالا به کمک لیسک دورگیری میکنیم موادمون رو و میاریم به وسط ظرف و بعد یه دونه زردمون رو اضافه میکنیم دوباره و هم میزنیم. الان باترمیلکمون دیگه آماده است و یه مقدار از اون باترمیلک رو برمی‌داریم توی ظرف جدا میریزیم. یه مقدار رنگ میخوایم بهش اضافه بکنیم. من رنگ ایرانی استفاده میکنم. به همین مقدار کافیه. با لیسک یا با قاشق قشنگ همش میزنیم و خوب که ترکیب شد دوباره به باترمیلک اصلیمون اضافه میکنیم. حالا موادمو میارم و باترمیلک رنگ شده رو کم کم بهش اضافه میکنم و هم میزنم. تو این حین ممکنه موادتون حالت بریده پیدا بکنه. این هیچ مشکلی نداره. حالا باردم بیکینگ پودر اضافه میکنم و پودر کاکائو. اینم بگم اگه پودر کاکائو ترک استفاده میکنید چون خیلی تیره است نصف قاشق استفاده کنید. حالا آرد مخلوط شده با بیکینگ پودر و پودر کاکائو رو به موادم کم کم اضافه میکنم و هم میزنم. موادمون رو کامل هم میزنیم و بعدش دیگه مایه کیکمون آماده است. حالا میریم برای اینکه بریزیم تو قیف و بعدش بریزیم توی کپسولامون. یه نکته در مورد پر کردن کپسولا بهتون بگم که کپسولاتون حواستون باشه بیشتر از نصف پر نکنید چون قراره روش هم خامه بزنیم. حالا میریم برای داخل فر به مدت 1 ربع الی 20 دقیقه تو دمای 160 درجه فر برقی. اگه فرتون گازی 180 درجه بذارید. این هم از کاپ کیک ها. یه رنگ خیلی خوشگل. بریم بازش کنیم داخلش هم بهتون نشون بدم. رنگش که خیلی خوشگل شده. یه بافت مخملی خیلی باحال. واقعا جذاب شده. میریم سراغ خامه که من رنگ پودری و ژله یا قبلا با هم قاطی کردم و به خامم اضافه میکنم و شروع میکنم به هم زدن. حدودا 8 دقیقه هم بخوره کافیه. حالا سر قیفمون رو یه مقدار قیچی میکنیم. فقط حواستون باشه خیلی قیچی نکنید که ماسوره ازش در بیاد و ماسوره رو میزنیم داخلش. همین که سر ماسوره بزنه بیرون کافیه. یه پیچ ریزم بهش میدیم. حالا بذارید داخل یه لیوان یا پارچ و خامتون رو بریزید داخلش. بریم سراغ مرحله نهایی. اینجا هر شکلی و با هر ماسوره‌ای که دوست داشته باشین میتونین خامتون رو فرم بدین. ما دوست داشتیم اینجوری فرم بدیم. یلداتون مبارک. لایک، کامنت، شیر یادتون نره.